ماینکرافت ولی دوستان ما آمدیم با این سرور، با این مپی که بهتون به ویدیو اینستا بود یا یوتیوب نمیدونم بهتون گفتم میخوام اینو یه سری بذارم. من توی این مپ وان چانک باید به مدت 100 روز بازی رو تموم کنم. الان 4 روز گذشته دیدم. باید به مدت 100 روز بازی رو تموم کنم و هدفهای مشخصی داریم واسه هر پارت. و من تنها نیستم، یه مود هوش مصنوعی هم تو این بازی هست. یه پلیر گاهی اوقات اسپان میشه، میاد میخواد ما رو دهنمون رو سرویس کنه که ما باید از دست اون جون سالم به در ببریم. الان تنها کاری که میکنیم فعلا باید توی این خونه چیزی نیست، نه فعلا چوب میزنیم اینجا رو. خرابه، موسم خرابه. خیلی هاتون میگفتین چیز چیه شیدره، باید بگم که خودم هم نمیدونم. اینو من باید یه ویدیو جدا واسش بذارم. اسلایم میشه بسازیم. تنها کاری که میکنیم اینه که فقط زنده مونیم و اینا هم نه. منابع خیلی مهمه تو این مپ، خیلی. این نیدم من چی نوشه یارو بس داداش، من نمیتونم بخونم چی نوشته. دوستان عزیز ایاتمی که پلیر اسپان داره میشه. وای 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 چی بکنم؟ یه لحظه اجازه بده. پلیر اینجا وای میستم آجی، اومد پرتش کنم پایین. الان اسپان میشه. اسپان شد. سیکتیر. نه بابا آجی، هوش مصنوعی حقی ها. اینجا رو ما باید بزرگش کنیم مثل وان بلاک. نمیدونم چرا لگ بازی. لگ نیست، یه جوریه انگار لگه، کنده بازی. موسم خرابه. الان هدفمون اینه که وسایل سنگی رو ساختیم یه راست بریم یه قاری چیزی. آب داریم اینجا، زمین کشاورزی هست. بکنیم بریم ببینیم به چی میرسیم. هدف این ورد فقط رسیدن به انده، یعنی اندر دراگونم نزدم مهم سرما خوردم بیدم دهم. آقا عالی، اینم فرنیس. بریم پایین آهنر یا نه وایسا یه لحظه، بذار یه فکر دیگه دارم. بیایم اینجا اینو خراب کنیم، بذارمش اینجا اینو خرابش کنم. اصلا میبینم پایین. نه اوه وسایلامو دست رفت که. آه نه داشت شاخ داره. چی بود اون؟ عجیبه. اسمشونو گذاشته بودن. آه پیککس هم موند. پیکک مهمترین چیز هم موند، لق بقیه قروبه. آه که چنل یوتیوب داری مهم منم دو، اونی که باهاته باباته. سلامتی هرچی ماده. آه وایسا من برم. یه دونه تورچ هست اون بالا. لگ داره تو. یه تورچ داره، من برم تورچ رو بردم بزنم تو این بدراک. چیزا جاوا نیست، بدراکه. من نیاین بگین اینجا هم چیزا، نیاین بگین مثلا این جاوا فلانه. من با موس و کیبورد دارم بدراک بازی میکنم، پی سی ندارم، با گوشی دارم. بابا وایسا دیگه. با گوشی دارم وصل کردم موس و کیبورد رو، دارم تو گوشی بازی میکنم. بعد چیزه این میبینی شیدر زدم و میتونم تورچو بگیرم تو دستم نور بده و اینا. نگاه تورچو بگیرم تو دستم که موده، یه مود زدم اینجوری. این شیدر هم که اینجوریه، یه نسخه ماینکرافت چیزه
میبینی شیدر زدم، یه نسخه ماینکرافتی هست که هر شیدری رو بزنی توش کار میکنه. من اون نسخه رو دانلود کردم. بابا خوش اومدی، خوش اومدی، باری کلا خوش اومدی. من باید تو رو ماینکرافت استون پیککس کانکت بود. رو براین اسمانش بذارم دستش پلیر گونی. آبو بس، آبو بس چرا؟ الان اسپان میشه اونی که باهاته گو میخوری میزنی. اوه نه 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 نه. عجب حرومزاده‌ایه. و این چه وضعشه؟ وضعیت آب مملکت. این چیه؟ آهنه؟ آره همینجا با نیست. وایستا دیگه. اوکی. پلیره خیلی چیزه. اینو من باید بزنم یه ویدیو جدا با این پلیره بگیرم. خیلی باله. آقا ویدیو بعدی با این هوش مصنوعی میره. میتونه بلاکا هم بکنه. پشمام ریخت. الان فول آیرون شدن مهمه. الان هدف ما فول آیرون شدنه. هدف بعدیمون میشه اونجا قاره. آجی قار. شیما کاتوزیان. شیما گوزگوزیان رو پیدا کرده. قاره. او پلیر. آجی پلیره داره میاد. پلیر گلی بیا که میخوام بزنم انت کنم. سیختی بذار بگیرم بخوابم. اسکلتو شارژ کریپر چی بگه؟ نه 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 هیرو اسکلتون. آجی این موده یه چیز این شیدره یه چیز خیلی خوبه. بازی رو کند میکنه بعد نمیتونن بزننت. خیلی خوبه این. چرا زامبی میاد؟ کریپر حرومزاده. اینجا ببینم. شارژ کریپر رو شاخلاری. بترک یا بترک یا بمیر. بمیر. 4 تا چست بذاریم بعدش بکنیم بریم پایین. تا وقتی که اینا آماده میشه وقتی که اینا آماده میشه شما برین یه اینترو ببینین و برگردین. چه گلم میخندی که اینم سسل آب و بابا باری کلا یه آرب. اینجا هم آب بود ریدم. جون مادرت پلیر داره میاد. جون مادرت بساز دیگه بابا. بساز. اومد وای وای اومد گو خوردم. تا بتونی نهایت بیای بخوری. ببین جون من کمه. جون مادرت یه لحظه من وسایلامو بذارم نکن. ببین اونی که باته بابات. بابا وسایلام خب وسایلام مهمه. خب وسایلام مهمه تو نهایت بتونی بیای بخوریش.
وای تمام. از پلیر عزیز بابت رفع گرسنگیمون واقعا تشکر میکنیم. مثلا میتونیم بریم تراریا. نوبم، یعنی الان من برم تراریا با یه نوب سگ هیچ فرقی نمیکنه، هیچ. فقط بلدم توش یه تخت بسازم. صد رحمت به تخت ساختن تو ماینکرافت. 3 تا پشم و 3 تا چوبه. تراریا باید بری غار و تارعنکبوت پیدا کنی و بری دستگاه آهن پیدا کنی، پارچه درست کنی. 27,000 تا آیتم میخواد تا یه دونه تخت بسازی. سیک مثلا میخوام بزنمت. چه گویی بخورم آجی، بکشمش چی میخواد بهم بده ها؟ شنبول. عجب طلوع خوشگل. نزنی بیفتم پایین. عقل که نداری یه دیدی زدی. برو عقب برو. دونه مادرت داره تبرم میشکنه، تو چرا نمیری؟ نمیری دیگه. شکست. همینو میخواستی با کلنگ میدم چونت. ریدم تو اسکینت شبیه فمبویای توی پارک لاله است. یا پیغمبر. نزن پیره براین من. پیککس آهنی دار. دیدی؟ آرمورم داد. غذا هم داد. بابا بزرگا وقتی ساعت 3 صبح میرفتن زمینشون رو شاخ بزنن تو زمستون. پلیر گونی تو که زنده بابا وای. سپهم اینجا موند. تو کجایی؟ چجوری منو زد؟ از کجا افتادم مردم؟ بکن تو کونت آهنو. بخوام پیکان طلا چیه؟ من چرا شیلد نگرفتم جلوش؟ وای میستم این اناقا دوباره اسپان شه بزنمش مثل سگ بزنم بمیره، آیتماشو بردارم فشار بخور. اون بات کس خور کجاش فشار میخوره؟ دوستای اناقا داره میاد. اوبد نمیتونی رو بزنی. من سپر دارم گو. هیل نکن من پشت هیل ندارم. هیل نکن. ببین مرد باش بیا فایتس بده. بابا هیل نکن دیگه. همینو خواستی. اصلا حوصله وان بلاک و وان چانک و باشه. مثلا فکر کردم یه مپ اوکیه. آقا اصلا هدف شیلد بود که ما شیلدمون رو ساختیم. این پارت رو من تمام میکنم خب، ولی اینو بدونین که پارت بعد قراره با یک فایت با یه هوش مصنوعی باشه. یه جورایی آره دیگه زنده موندن. یک بار اگه من تو پارت بعدی یک بار دست این یارو پلیر بمیرم، از اسمشو بزنیم قیصر. نه قیصر نه، میسم. یه بار از دست این میسم اناقایی که داره الان اسپام میشه بمیرم، ویدیو رو تمام میکنم. فکر کردی تو فقط بلدی؟ آره سیکتیر. آره 2 بار. من ریدم دهن